طرز تهیه املت گوجه ترکیه‌ای فوق‌العاده خوشمزه برای صبحانه. مواد لازم: فلفل سبز خرد شده 3 عدد، میتونید از فلفل سبز شیرین یا تند استفاده بکنید. گوجه فرنگی 3 عدد، تخم مرغ 2 عدد، رب فلفل قرمز شیرین 1 قاشق چایخوری. لینک طرز تهیه رب فلفل قرمز شیرین توی توضیحات این ویدیو موجود هستش. پودر فلفل قرمز شیرین و یا فلفل قرمز پرک شده نصف قاشق چایخوری. ابتدا گوجه ها رو شسته و پوست بکنید و به 4 قاچ تقسیم بکنید. زیر حرارت رو به بالا داخل مایتابه 4 الی 5 قاشق روغن مایه بریزید و اجازه بدید کاملا داغ بشه. سپس فلفل سبز ها رو به روغن اضافه کنید و برای چند ثانیه تفت بدید. سپس گوجه فرنگی قاچ شده رو به مایتابه اضافه بکنید و چند ثانیه تفت بدید. سپس با استفاده از یک گوشتکوب و یا مشر تمام گوجه فرنگی ها رو داخل مایتابه له کنید. سپس رب فلفل قرمز رو اضافه بکنید و برای چند ثانیه دیگه با مواد تفت بدید. برای طرز تهیه رب فلفل قرمز ترکیه‌ای میتونید لینک قسمت بالای این ویدیو رو روش کلیک کنید. بعد از اینکه چند ثانیه رب فلفل رو تفت دادید، تخم مرغ ها رو اضافه بکنید. نمک رو به مقدار لازم اضافه بکنید. همچنین پودر فلفل قرمز شیرین و یا پرک شده رو به املت اضافه بکنید. مواد رو کاملا با هم مخلوط بکنید به شکل اینکه تخم مرغ ها کاملا با مواد مخلوط بشه. به مخلوط کردن ادامه بدید تا تخم مرغ ها کاملا پخته بشه. سپس مایتابه رو از روی حرارت بردارید و املت رو سرو بکنید.